بینندگان عزیز سلام بر شما. بشنوید امروز یکی رو برای شما آوردم اینجا که همه شکارچیای دنیا دنبالشن. هر کی منو دید میگفت بلنی چرا این حجت الاسلامو نمیاری تو برنامه؟ اما این مژده رو میدم که امروز بالاخره موفق شدیم حجت الاسلام و المسلمین آجاقا غر قرائتی رو مهمون برنامه هم کنیم. آجاقا سلام عرض کردیم. متشکرم. ممنون. سلام علیکم. آجا آماده اید به سوالات ما جواب بدی؟ ما سوال رو به بچه ها گفتیم به چهار تا شرط جواب میدن، وگرنه من جواب نمیدم شاید بد اخلاقی هم بکنم. بد اخلاقی هم بکنم ها؟ بی خود میکنی بد اخلاقی میکنی گندمک بچه پر رو سرتقوازی جدای نه رو سوال میکنم باید جواب بدی فهمیدی نه؟ ده ها؟ یه خود لحنها باید عاطفی باشه، مثل عاطفه خیلی مهمه. آخه ببخشید ای الهه ی عاطفه. من معذرت میخوام. آقا یه سوال فقهی داشتم. اگه کسی از شما سوال کنه که تو کره ما چطور میشه از استفتاءات مقام معظم رهبری برای مشکلات شرعی فضا نورد استفاده کرد، شما چی میگی؟ میگم ننه دفعه یا بابات یا تو بلیط پرواز داری بری. آخه گوشت کیلو چند هزار تومان بخوریم سوال بی ربط بکنیم. ای ناکس سوال از کره ما آزاد کردم باز بردی تو شکمت به تو باشم کره ما هم قورت میدی. آخه تو بیشتر میخوری یا گاو؟ گاو بیشتر میخوره. آجی آقا دیگه خالی نبند دیگه، تو با این وضعیت دیگه گله گاو هم میخوری بعد میگه گاو بیشتر میخوره. داستان همون قومه تا تعریف کن اونده چجوری قلومبا میکردی تعریف کن. ما قوم که راه میرفتم این سوهان فروش ها سوهان میپختن دهن پر آب میشد. من دیدم اینه شد که همش دهن پر آب بشه. یه بار کنار خیابون نیم کیلو سوهان گرفتم یه ضرب خوردم تموم شد. قناق بخوری آجی آقا. از بس خوردم بیاریم بیرون. بلش کن بریم سراغ حق مسلم. ما الان مدت هاست منتظر این دولت این که حق مسلم و یعنی بمب اتمی رو بده. آقا چقدر باید ما منتظر باشیم؟ اونجا تلسکام ما هر وقت ما منتظر دولت بدیم مشکل خواهیم داشت. این یعنی کشک، یعنی معطلی. ولی قبول داری که انرژی هسته ای خیلی حیاتیه، خیلی مهمه. تو آیت انرژی هسته ای هست ای تو دیگه چه ناکت جاغانی هستی. آقا محمود که الگانس همه خالی بنده تیش به خمچه که تو میزدین رو نزد. این فعلا دندونش در نمیده شیر بخوره، کم کم فرنی، کم کم شیر بریم تا برسه به گوشت مایی که باید استخونه، یعنی گام به گام ببریم جلو. دوباره وقتی سراغ خوردن و شکم من نمیدونم آقا محمود چجوری تو به خوردن و شکم و چیزا رد دادی. بلش کن آقا. میگن اونایی که پای منبر تو میشینن هر کر میخندن، اما چرا وقتی پای منبر مقام معظم میشینن نمیخندن؟ اکثرا گریه میکنن. چون نه جوش توشه، نه شعر توشه، نه خواب توشه، نه خیال توشه. ما مردم یه مرتبه خواسته باشیم از منبری که خواب و شعر و قصه و تاریخ و همه چیز توشه ببریم گوشت لخم بخورن. ای داده میداد دوباره رفت سراغ گوشت خوردنی. عجب درسته آقای دقیق کننده، یه چیزی بیاره ببینیم بخوره جانتا الان منو میخوریم. حتی آثار جسمی داره همه عیانه، یکم درباره آثار فکریت بگو. بنده که سوادی هم ندارم، یه طلبه معمولی هستم. تا الان 11 میلیون کتاب هم چاپ شده. اه؟ من چی کلا بردار بی سوادی بعد کتاب هم چاپ کردی اونم 11 میلیون چجوری؟ علت همه که گفتم حق و تعلیف نمیخوایم، هر که میخواد رو چاپ کنه. سی دی قفل نداره، کتاب حق و تعلیف نداره، هر که هرچی میخواد در اختیارش میذاری. آه پس بگو بابا بدبخت لبو فروشه دیدن حق و تعلیف نداره کتابتو میگیرن جای کاغذ باطلش لبو میذارن. ببین آجی قره قنبی تو که همیشه برای دل مقام عظمایی بگو این طلب ملبه ها میرن پیش آقا یعنی مقام عظما چه سوالاتی ازش میکنن؟ وقتی سر آقا رو بند میکنن، یعنی میاد سوال میکنن که آقا اگر یه بچه شش تا کله داره آقا با کدوم زن بچه شش کله ای ساخته؟ میگه مثلا مردم آقا برش مردم مست نیستن، آقا مقام عظما چت کرده بس دیگه. او چرفایی میدن نمیدن چرا اینقدر من اصرار کردن تو رو بردارم بیارم توی این برنامه. او تیتراج برنامه رو بزن خدافظی کنیم بریم بابا. انجزه قده نصره نصره حجت الاسلام غرقی. این که گفتی تیتراج برنامه ما نبود که، مال اخباره. ولی خب حالا تو یه بار بیا همینو بیا منم باهات میرم، تو صدا من تصویر بیا. انجزه قده نمیگن تیتراش. Nere.